آینه صادقانه به هم بگو من زیبا هستم یا اون. تمام این سالها خودم رو تو چشمای شاهمیر رو میدیدم و همین تسلای دلم بود. نگاه اون، قلب اون آینه من شده بود. ولی نمیدونم چی شد که تصویرم شروع کرد به محو شدن. یه جوری محو شدم که چهرم عوض شد و مونا به جاش اومد. ای بابا دیر شد. لباسم کجا؟ اوه مرسی. میبینی آینه، شاهمیر به اندازه تو وفادار نیست.